سلام، امروز میخوام بهتون یکی از معروف‌ترین نونایی که توی همه کشورها استفاده میشه و از محبوبیت زیادی هم برخورداره یاد بدم. نون تورتیلا یا تورتیا یکی از نونای سنتی مکزیکیه. درست کردنش به هیچ عنوان سخت نیست و با مواد اولیه‌ای دم دستی خیلی راحت درست میشه. روی یه دونه کاسه یه صافی بذارین و 2 تا پیمونه یا 2 تا لیوان فرانسوی آرد بریزین. یه قاشق چای خوری بیکینگ پودر و یه قاشق چای خوری نمک هم بریزین. مخلوط آرد و بیکینگ پودر و نمک رو علک کنین. علک کردن باعث میشه بافت آرد یه دست و یه نواخت بشه. یه مقدار آرد و زیر و رو کنین تا نمک و بیکینگ پودری که بهش اضافه کرده بودین توی کل قسمت‌های آرد پخش بشه. 1/4 پیمونه روغن مایع به آردتون اضافه کنین و با یه لیستک خوب هم بزنین تا روغن و آرد با هم ترکیب بشن. وقتی روغن و آرد رو با هم کامل مخلوط کردین و بافت آرد به این شکل در اومد، نصف لیوان آب به موادتون اضافه کنین. اول با لیستک مواد رو با هم ترکیب کنین. یه مقدار که خمیر خودش رو گرفت، بعد با دست خمیر رو حسابی ورز بدین تا زمانی که خمیر یه دست بشه و به ظرف نچسبه. خمیر نون تورتیلای ما آماده شده. همونطور که میبینین به دست و به ظرف نمیچسبه. بافت این خمیر بافت لطیفی نیست. ظرف رو با یه حوله یا با یه سلفون یا با یه دونه پارچه بپوشونین و اجازه بدین 20 دقیقه تا نیم ساعت خمیر استراحت بکنه. بعد از نیم ساعت خمیر رو از توی ظرف در بیارین. روی سطح کارتون یه کوچولو آرد بپاشین و یه مقدار خمیر رو با دست ورز بدین. اگه تا اینجا این آموزش رو دوست داشتین لطفاً ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین. خمیر رو به 8 قسمت تقسیم کنین. هر کدوم از قسمت‌های خمیر رو با دست کمی ورز بدین و بعد به شکل یک گوله در بیارین. روی سطح کارتون کمی آرد بپاشین و گوله‌های خمیر رو با یه وردن کامل باز و پهن بکنین. هر کدوم از گوله ها رو انقدر با وردن باز کنین تا یه لایه نازک از خمیر داشته باشین. یه مایتابه تفلون رو روی حرارت بذارین و اجازه بدین مایتابه خوب داغ بشه. خمیر رو توی تابه بذارین و صبر کنین تا روی خمیر حباب بزنه. حواستون باشه توی این مرحله به هیچ عنوان نباید روغن کف مایتابه بریزین. وقتی روی خمیر حباب زد برش گردونین تا طرف دیگه‌ش هم پخته بشه.
نون تورتیلا از نظر ظاهر شبیه نون تافتون میمونه، ولی از نظر مزه و از نظر اندازه با نون تافتون کاملا فرق میکنه. نون تورتیلا خیلی کوچیک‌تره. با این نون غذاهای زیادی میشه درست کرد. انواع ساندویچ، فینگر فود و البته یکی از اصلی ترین غذاهایی که با این نون درست میکنن تاکوی مکزیکیه که یه غذای خیلی معروفی هم هست. این غذا هم با گوشت چرخ کرده و هم با مرغ درست میشه و طعم خیلی خوبی هم داره. اگه دوست داشتین آموزش تاکوی مکزیکی رو هم یاد بگیرین، توی کامنت ها برام بنویسین تا با هم یه تاکوی مکزیکی خیلی عالی درست کنیم. حواستون باشه نونا رو خیلی نپزین چون خوش میشن. نون تورتیلای تازه و خوشمزه ما آماده شد. همونطور که دیدین بدون نیاز به فر یا تنور با مواد اولیه‌ای دم دستی خیلی راحت تونستین این نون معروف، خوشمزه و ساده رو درست کنین. حتما فراموش نکنین نونا رو لای یه دونه پارچه نخی و سبک بذارین تا خشک نشن و نرم و تازه بمونن. مرسی که تا آخر این آموزش با من بودین.